با ما همراه باشید با ایران آزادی. یک خروار دروغ برای یک مثال بزک. سایت حکومتی دیدبان ایران در خبری که یک خروار دروغ به نظر می رسد از قول فرماندار نیشابور می نویسد: فرماندار نیشابور گفت فردی که با امام زمان در ارتباط است گفته که آن حضرت هنگام سقوط بالگرد رئیسی در آن مسیر با استراب رفت و آمد می کرد. مکاشفه محیر العقول یک خروار دروغ. این روزها همه عوامل حکومتی تلاش می کنند به نوعی چهره یک جلاد را بزک کنند. آنها خروار خروار دروغ می بافند تا شاید یک مثال چهره این جلاد را به نحو دیگری نشان دهند. اما نه تنها مردم ایران به سخره می گیرند، بلکه تبدیل به لطیفه هایی می شود که در مجالس خودمانی و به خصوص شبکه های اجتماعی برای خنده این دروغگویی ها را تعریف و منتشر می کنند. آخوند احمد مروی، قارتگر تولیت آستان قدس می گوید که امام علی با رئیسی جلاد رابطه داشت. البته طبیعی است، چون وقتی خامنه ای می گوید خدا از زبان او سخن گفت، سقفی می زند که دیگر برای غلامان او یک خروار دروغ گفتن امر ساده است. سایت حکومتی دیدبان امروز از یک دیدبانی محیر العقول پرده برداری می کند. این سایت می نویسد فردی که در نیشابور با امام زمان مرتبط است در شب سانحه سقوط بالگرد حامل رئیس جمهور و همراهانش امام غائب را در قالب مثلثی دیده که یک ضلع مثلث محل استقرار امام عصر، ضلع دیگر محل سقوط بالگرد و ضلع دیگر آن حرم امام هشتم علیه السلام بوده است. منصور دونده با بیان این که امام جمعه نیشابور این فرد را می شناسد ابراز امیدواری کرد که به زودی به اتفاق یعقوبی با این فرد بیشتر گفتگو کند. قرار نیست کارمان را با معجزه. به گزارش سایت دیدبان ایران، مهدی دونده در مراسمی که شنبه 5 خرداد در خیابان موعود بولوار فصل برای کشته شدگان سانحه سقوط بالگرد برگزار شد گفت یکی از بزرگان نیشابور این مکاشفه را برای فرماندار از قول فردی نقل کرده که با امام زمان در ارتباط است. معاون استاندار و فرماندار ویژه نیشابور افسود از قول او برای من نقل شده که در شب حادثه امام زمان را دیده است که در مسیر سقوط بالگرد با استرس و استراب در رفت آمد است. اما نهایتاً گفتند که قرار نیست کارمان را با معجزه پیش ببریم. حرف عجیب و معنیدار. به نوشته سایت حکومتی دیدبان ایران، مقام ارشد دولت 13 در نیشابور ابراز کرد مصلحت کشور ما و رئیسی در شهادت بود. این مقام ارشد بیشتر توضیح نداده است که این مصلحت را کسی مشخص کرده است یا اینکه مصلحت تصادفی بوده است. در هزارتوی آخوندی خیلی چیزها پیدا می شود که دیگران خبر ندارند و نباید خبر داشته باشند. اما آن چیزی که همیشه کمتر دیده می شود واقعیت و حقیقت است. علت هم پیچیده و قامز نیست. از بس که آخوندها به دروغگویی عادت کردند. آنها برای رسیدن به هدفشان یک خروار دروغ را ردیف می کنند تا یک مثقال از حقیقت را بپوشانند. اما هیچ حکومتی با دروغگویی و رمالگری نتوانسته است نه چهره خود را بزک کند نه چهره کسانی که دستشان در خون آغشته است. حال هرچند بخواهند با یک خروار دروغ چهره بدنام و رسوای رئیسی جلاد را آرایش کنند، نه تنها شکست خواهند خورد بلکه بیشتر
ماهیت خونریز و جنایتکار خود را بارز می کنند. چهره رئیسی با هیچ ماده و رنگی بزک نمی شود. ممکن است با دروغ و دغل ذهن یک عده بیمغز بسیجی را فریب داد. اما تاریخ و مردم ایران هرگز فریب دجالگری و دروغ بافی را نخواهند خورد. حافظه تاریخ مبارزات مردم ایران تمام این جنایات را ثبت کرده است و نسل‌های آینده بیشتر به ماهیت این جنایتکاران پی خواهند برد.